سلام دوستان، امیدوارم عالی باشید. طبق نظرسنجی که انجام شد، شمع‌های طرح خوراکی خواهان بیشتری داشت. امروز می‌خواهیم 0 تا 100 یه شمع زیبای خوراکی رو یاد بگیریم. با من همراه شوید. دوستان، یه رول خمیر هزارلا از سوپرمارکت خریدم. گذاشتمش بیرون یخچال تا به دمای محیط برسه. بعد ازش 3 تا کروسان درست کردم. 3 تا مثلث در اندازه‌های مختلف برش دادم و رول کردم، شد شیرینی کروسان. با مابقی خمیر هزارلام پای سیب درست کردم. بریم با هم انجامش بدیم. دوستان، اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد و تا حالا سابسکرایب نکردید، با زدن دکمه سابسکرایب میتونید سابسکرایب کنید و اگر دکمه زنگوله را هم بزنید، گذاشتن ویدیو جدید بهتون اطلاع داده میشه. برای شکل‌دهی شیرینی کروسان از قاعده مثلث شروع به رول کردن کنید و همین شکلی که دارید میبینید تا شکل قشنگ کروسان مشخص بشه. سه تا سایز مختلف کروسان درست کردم. میذارم توی فر با دمای 180 درجه به مدت 20 دقیقه پخته بشه. بفرمایید شیرینی. کروسانا رو به مدت 24 ساعت میذاریم تو دمای محیط تا خوب خشک بشن. بعد ازشون قالب گیری میکنیم. من از اون کروسان سایز کوچیک میخوام قالب درست کنم. برای درست کردن حوضچه از مقوای پشت روغنی استفاده میکنیم و برش میدیم. برای ارتفاع کمربندی هم ارتفاع کروسانمون رو میگیریم 1 سانت بیشتر، بعد برش میزنیم و کمربندیمون رو درست میکنیم. یادتون باشه کمربندی باید تا خود بیس کروسان 1 سانت هم فاصله داشته باشه، یعنی نه چسبونینش این کمربندیه به کروسان. توی این ویدیو که لینکش میذارم بالا براتون آموزش کامل قالب سیلیکونی رو گذاشتم، حتما نگاش کنید. به کروسانمون اسپری سیلیکون میذاریم خوب خشک بشه قبل از اینکه بهش ماده سیلیکونمون رو اضافه کنیم. با استفاده از چسب حرارتی دو سر کمربندی میچسبونیم. یادتون باشه که قسمت روغنی حتما رو به بیس باشه. خود بیس هم به اون کاغذ پشت روغنیمون میچسبونیم. بعد کمربندی رو میذاریم و با چسب حرارتی فیکسش میکنیم. دوستان، شکل لوزی بدید به این کمربندیتون، چون خود کروسان هم حالت لوزی داره. وقتی که به این شکل لوزی چسب میزنید در واقع توی مصرف سیلیکون هم صرفه جویی میشه. با استفاده از خمیر خشک نشو
من یه دور روی اون چسبایی که زدم پوشش میدم تا مطمئن بشم که سیلیکون نشت نمیکنه. دوستان اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد حتما کانال سابسکرایب کنید و لایک کنید که این ویدیوها به افراد بیشتری نشون داده بشه و با دوستانتون به اشتراک بذارید. با استفاده از ترازوی دیجیتال مقدار سیلیکونی که نیاز داریم وزن می‌کنیم. من اینجا 130 گرم در نظر گرفتم. برای 130 گرم سیلیکون 2.6 گرم هاردنر استفاده می کنم چون هاردنرم 2%. هاردنر به سیلیکون اضافه می کنیم و حدود 1 دقیقه به هم می زنیم تا کاملا همه قسمت های سیلیکون با هاردنر آغشته بشه. ماده سیلیکون از ارتفاع 30 الی 40 سانت به شکل شیار باریک به قالب اضافه می کنیم تا حداقل حباب بگیره. حباب گیری میکنیم و 24 ساعت قالبمون میذاریم تا سفت بشه. دوستان کاملا وقت بذارید برای حباب گیریتون، چون اگه حباب گیری نکنید بعد اون قالبی که درست میکنید حفره توش ایجاد میشه و قالب مرغوبی نمیشه. زمان مکسمون تمام شده. قالبمون رو از حوضچه خارج میکنیم. دوستان اینجا یه آموزش بهتون بدم. اگه یک موقع بعد از 24 ساعت بازم قالبتون هنوز سفت نشده بود، یه چند ساعت دیگه بهش زمان بدید. حتی اگه یک روز دیگه هم بهش زمان بدید هیچ مشکلی پیش نمیاد، چون جدیدن این هاردنرایی که میدن یا این سیلیکونایی که میدن مرغوبیتشون خوب نیست و طبق استانداردی که انجام میشه اجرا نمیشه کار. بیسمون رو از قالب خارج بکنیم ببینیم چه شکلی شده. البته چون شیرینی کروسان تورده شکسته میشه، اشکالی نداره. حالا بعد قالبمون رو با آب گرم میشوریم و خشک میکنیم. زائده های سیلیکونی که به قالب چسبیده با قیچی جدا میکنیم و پرداختش میکنیم تا آماده استفاده بشه. خب بیسمون رو شستیم، خشک کردیم و دیگه آماده استفاده است. دوستان کاملا تمام شیارایی که مربوط به شیرینی کروسانه توی این قالب سیلیکونیمون ایجاد شده. به خاطر اینکه راحت تر هم شبمون خارج بشه من یه سمتش شکاف دادم. فتیله گذاریمون رو انجام میدیم. دور قالبمون کش میندازیم، چون شکافش دادیم پارافین ازش نشت نکنه. دوستان به پارافینمون رنگ گلماش اضافه میکنم، به خاطر اینکه میخوام رنگ طبیعی کروسان داشته باشیم. خوب مخلوط میکنم رنگ با پارافین، بعد به قالب اضافه میکنم و مدت زمان مکسش هم 1 ساعته. حتما حباب گیریتون کامل انجام بدین، چون
این قالب کروسان خیلی توش شیار هست و توش حباب جمع میشه تا همه حباباش خارج بشه. این کار حتما با دقت انجام بدید. زمان مکسمون تمام شده. الان شمعمون از قالب خارج میکنیم. ببینیم چه شکلی شده. دوستان اول از اون سمتی که شکاف دادیم با آرومی گوشه های قالب از شمع جدا میکنیم. بعد با کمک همین فیتلهش آروم میکشیم بیرون شمع، چون این شمع خیلی شیار داره، ممکنه شکسته بشه. وای چقدر قشنگ شده، خیلی ناز شده. یه کروسان کوچولو، آدم اشتباهش میگیره با شیرینی. خیلی قشنگ شده. اینم از کروسان قشنگمون، خیلی نازه. این هم از کلکسیون شمع‌های مینیمال خوشمزه ما، تقدیم به شما.